همه دوستان و همراهان عزیزم، امیدوارم روزتون پر از نور باشه و این رو بدونید شجاعت به این معنی نیست که نباید بترسید. شجاعت یعنی در حالی که میترسید به راهتون ادامه میدید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. صبا وقت سحر بویی ز زلف یار می آورد، دل شوریده ما را به بو در کار می آورد. من آن شکل صنوبر را ز باغ دیده برکندم، که هر گل کز غمش بشکفت محنت بار می آورد. فروغ ماه می دیدم ز بام قصر او روشن، که رو از شرم آن خورشید در دیوار می آورد. ز بیم غارت عشقش دل پرخون رها کردم، ولی می ریخت خون و ره بدان هنجار می آورد. به قول مطرب و ساقی برون رفتم گه و بیگه، که از آن راه گران قاصد خبر دشوار می آورد. سراسر بخشش جانان طریق لطف و احسان بود، اگر تسبیح می فرمود اگر زنار می آورد. عفالله چین ابرویش اگرچه ناتوانم کرد، به عشوه هم پیامی بر سر بیمار می آورد. عجب می داشتم دیشب ز حافظ جام و پیمانه، ولی منعش نمی کردم که صوفی وار می آورد. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ که با عبارت رسیدن بوی یار توسط باد صبا شروع شده و این شروع نشان دهنده امیدواری هست، با این وجود غم یار مثل درخت صنوبر هست که هر ثمره‌ای از اون با خودش رنج و دشواری به همراه داره. چین ابروی یار فقط ناتوانت نمی کنه، بلکه بر سر بیمار خود هم با عشوه پیام می فرسته. اما در تفسیر این غزل و چیزی که از این فال استنباط میشه اینه که شما احساس رضایت زیادی از شرایط فعلیتون ندارید و خواستار تغییراتی در زندگیتون هستید. شما نباید به هیچ وجه غمگین باشید و قصه بخورید. این نکته رو همیشه به خاطر داشته باشید که اون چیزی که اتفاق میفته همه لطف و حکمت خداونده و به نفع شما هست، هرچند در ظاهر اینطور نباشه و شاید از اتفاقات رضایت نداشته باشید، چون شما حکمت خداوند رو نمیدونید و خدا هست که مصلحت بندگانش رو بهتر از هر کسی میدونه. باید تسلیم تصمیمات خداوند باشید و فقط به خدا توکل کنید. حافظ میگه اخیراً کارهایی رو انجام میدید که از شما بعیده و همه تعجب میکنن از این کارهای شما. درسته که همه در مقابل شما سکوت کردن، اما این رو بدونید که اطرافیانتون نگران شما هستن. بهتره کمی به خودتون بیاد و انقدر بیهوده خودتون و دیگران رو عذاب ندید. ادامه این کارهایی که دارید انجام میدید چیزی به جز درد و رنج و عذاب برای شما نداره. بهتره قبل از اینکه هر کاری رو انجام بدید و هر حرفی رو بزنید در مورد اون فکر بکنید. هر هدف و هر مقصدی در آخر نمیتونه برای شما سودمند باشه. باید سنجیده عمل بکنید. همه جوانب رو به دست بیارید. آگاهی داشته باشید در مورد هدفتون و بعد اقدام بکنید. همیشه بدونید که هوشیاری و آگاهی قبل از شروع هر کاری میتونه شکست ها رو کم بکنه، میتونه موانع رو کاهش بده و به همون نسبت هم موفقیت شما رو بیشتر بکنه.
دوستان در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون و کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه این نیت تا الان برای شما رنج و درد فراوانی رو به همراه داشته. اما همونطور که بهتون توصیه کرد، اینکه راهتون رو بشناسید، آگاهی نسبت بهش پیدا کنید، جوانبش رو بسنجید، به شما مژده میده که زمان ناراحتی هاتون پایان پیدا میکنه و کارهاتون به خوبی حل میشه. به شرط اینکه وسواس رو کنار بذارید، دلهره رو کنار بذارید، شک رو از خودتون دور بکنید، از نعمتهایی که خداوند در اختیارتون گذاشته به نحو احسن استفاده بکنید. در بیت 6 اینجا حافظ داره میگه اگر کسی رو دوست دارید، هر کاری که اون انجام میده رو هم باید با جان و دل بپذیرید، وگرنه شما اون رو دوست ندارید و در واقع دارید لاف دوست داشتن رو میزنید و خودتون رو به دلدارتون، به معشوقتون ترجیح میدید. در راه عشق باید از خودگذشتگی داشته باشید و بدون هیچ چشم داشتی طرف مقابلتون رو دوست داشته باشید. حافظ میگه شانس به زودی در خونه شما رو میزنه، جای هیچ گونه نگرانی نیست و تحولی بزرگ در زندگی شما اتفاق میفته. بخت و اقبال بهتون رو میاره و سختی ها و مشکلات شما رفته رفته حل خواهد شد و خواسته هاتون یکی بعد از دیگری به مرحله اجرا میرسه. بهتر تردیدها رو کنار بذارید و به موفقیت اجازه ورود بدید. همه چیز به شما بستگی داره که چطور رفتار بکنید، چطور از موقعیت هاتون استفاده بکنید و با شک و تردیدتون جلوی موفقیتتون رو نگیرید. اگر به دنبال تغییر شغل یا ارتقای شغلی هستید، خواسته شما برآورده میشه و اگر نیت احساسی داشتید، حافظ میگه با یارتون، با معشوقتون، با دلدارتون مهربانتر باشید. طوری رفتار نکنید که از شما رنجیده خاطر بشه و شما رو طرد بکنه و سعی کنید بهش آرامش بدید، سعی بکنید احساساتتون رو نسبت بهش بروز بدید و با رفتار و حرفهای نسنجیدتون طرف مقابلتون رو از خودتون نرنجونید و عذاب ندید. و در نهایت هم حافظ بهتون توصیه میکنه که دست از کارتون نکشید، دست از هدفتون نکشید و سعی کنید در راه رسیدن به اهداف و آرزوهاتون آرامشتون رو حفظ بکنید. همه چیز بر اساس افکار و به تناسب تلاشتون براتون رقم میخوره. همونطور که گفته شد، بهتر ترس، دلهره و وسواس رو کنار بذارید، راه درست رو با آگاهی انتخاب بکنید و قدم بردارید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. مثل همیشه لازم میدونم سپاسگزاری و قدردانی خودم رو به همه شما عزیزان که وفادارانه از من و از این کانال حمایت میکنید ابراز کنم. ممنونم که با لایک ها و کامنت های خوب و انگیزه بخشتون برای ادامه این راه و برای ادامه این مسیر به من انرژی مثبت میدید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.